مرحوم کاشف الغطا داشت میرفت سمت حرم، نوجوانشو بلند کرد بیا با هم بریم امشب زیارت. نوجوان خوابش میومد، گفت بابا شما برو من میام. گفت نه ایستادم آماده بشی با هم بریم حرم. نیمه های شب قبل سحر اومدن سمت حرم، دید کنج خیابون یه فقیری نشسته، کسی هم تو این خیابونا نیست. هر از چند گاه یه نفر رد میشه، اما این نیمه شب تو این سرما نشسته، کاسه گدایی بلند کرده میگه بده در راه خدا. گفت پسرم این فقیری که اینجا نشسته از سر شب تا صبح شاید کسی هم رد نشه یا رد بشه کمکش نکنه. درست میگم؟ گفت آره. گفت این امید داره اینجا نشسته یکی میاد کمکش کنه، اما خدا گفته امشب بیا در خونم دست خالی ردت نمی کنم. یقین داری خدا میگه بیا، وقتی میره در خونش دست خالی ردت نمی کنه. انقدر این جمله در این فرزند تأثیر کرد، تاریخ نوشته تا آخر عمرش سحر رو از دست نداد، نماز نیمه شب از دست نداد. میدونم نیمه شب میام در خونت یه خبراییه، خدایا به نماز نشسته زینب، به اون نماز شبی که حسین گفت خواهرم تو نماز شبت من حسینم دعا کن. به نماز نشسته زینب امشب دستمو بگیر.